چه ساعت عجیبی. حتی نمیدونم چرا خوابم نمیبره. ایران به جان فدایی بود. شایدم میدونی، فقط نمیخوام بهش اعتراف کنم. 4 ماه زندگی من رو ازم دزدیدن. همین باعث شد یادم بره دنیام چه شکلی بود. به خاطر همین وقتشه یه دونه جدیدش رو بسازم. من کسرام، یه بازیساز. داستان از اونجایی شروع میشه که من داخل کانال تلگرامم گفتم میخوام یه پروژه بزرگ رو شروع کنم. البته اگه بخوام دقیق‌تر بگم از قبل‌تر شروع میشه. خیلی قبل. وقتی 17 سالم بود اولین کسب و کارم رو با همکاری یه نفر دیگه شروع کردم. یه آکادمی فن بیان. خوب بود. پیج اینستاگرام داشت رشد میکرد، ولی خیلی طولی نکشید که با خیزش ژینا به پایانش نزدیکتر میشد. وقتی اعتراضات شروع شد ما به اعتصابات پیوستیم و بعدش دیگه نتونستیم سرپا بشیم و همین باعث شد که دفتر کسب و کار من بسته شه و از اون موقع دیگه هیچ کاری شروع نکردم تا رسیدیم به همون پیام داخل تلگرام. این پروژه یک کسب و کار جدید بود که دقیقاً تا وقتی که من خواستم بسازمش دوباره همه چیز شروع شد. تو زدن. وای 33 روز از آغاز جنگ در ایران می‌گذره و مردم ایران در تمام این مدت خاموشی اینترنت و قطع ارتباط با جهان بیرون رو تجربه می‌کنن. یا ابوالفضل زندگی مردم و معیشتشون رو تحت تاثیر قرار داده، به ویژه کسب و کارهایی که اساسشون بر دسترسی آنلاینه. Iran's formerly supreme leader Ayatollah Khamenei is dead. بعد از 88 روز که اینترنت برگشت من نمیدونستم خوشحال باشم یا ناراحت. توی یه پارادوکسی از احساسات گیر کرده بودم، ولی اینو مطمئن بودم که محکومم به ادامه. جز ادامه دادن کاری از دست من بر نمی اومد دیگه. به خاطر همین شروع کردم آجر اول رو آماده کردم. آجر ایده. باید ایده کلی این کسب و کار رو می نوشتم. پلتفرم ویژن ورس. اگه خلاصه‌شو بخوام بهتون بگم که چی هست، یه دنیای دیجیتالیه که 4 تا سرزمین داره، ولی من فعلا یه سرزمینش رو میخوام منتشر کنم و اونم سرزمین بازاره. میخواستم یه محیطی بسازم که هم خودم هم بقیه بتونن محصولاتشون رو توش منتشر کنن. البته نه هر محصولی که بخواد منتشر بشه باید استانداردهای خیلی بالایی داشته باشه. بعد از اینکه تئوری کامل سرزمین ها رو نوشتم، وقتش بود برم سراغ مرحله بعدیش. آجر بعدی ظاهر کسب و کار بود. طراحی ظاهر ویژن ورس یکم واسم چالش برانگیز بود. چرا؟ چون هر سرزمینی شخصیت خودش رو داره و باید طبق شخصیت خودش طراحی میشد. مثلا سرزمین بازار از همون اول واسه من تو ذهنم سبز رنگ بود و جدا از رنگ بندیاش باید بی‌نقص انجام میشد، چون ظاهر برند و ظاهر یک کسب و کار مثل لباس خود آدم میمونه. فرض کنید یه لباس خوب تنتونه با یه لباس ژولیده. خب طرز رفتار بقیه رو میتونید متوجه بشید که چقدر با شما متفاوت‌تر برخورد میکنن. و راستش رو بخواید لباس خیلی خوبی من دوختم واسه ویژن ورس. آجر بعدی محیط کسب و کار. از اونجایی که در حال حاضر ویژن ورس یه دنیای کاملا دیجیتالیه، پس باید یه محیط مناسب واسه ساختش پیدا می‌کردیم، یه محیط مجازی. به خاطر همین رفتم سرور رو خریدم، دامنه رو خریدم و شاید فکر کنید که اوکی این بخش راحتی بود که تو رفتی فقط پرداخت کردی و همه چیز آماده شده. ولی از جایی که من خریدم و از جایی که میزبان من هست الان، پشتیبانیه که مثلا اصلا نداره. بهتر اسمشو نذاریم پشتیبانی واقعیته، چون هر مشکلی واسهتون پیش بیاد باید خودتون حلش کنید. جزئیاتشو داخل کانال تلگرامم گذاشتم، اگه خواستید میتونید برید اونجا بخونیدش.
آجر بعدی چیزی نبود جز ساخت خود دنیا. راستش اگه بخوام این بخش رو کامل توضیح بدم احتمالا یک مستند بیش از 1 ساعته میتونم راجبش تولید کنم، ولی اگه بخوام خلاصه بهتون بگم این چیزی بود که اتفاق افتاد. من اصلا تخصص اصلیم طراحی وبسایت نیست، ولی خب تصمیم گرفتم که خودم بسازمش. با وردپرس شروع کردم به ساختنش، دونه دونه صفحات رو درست کردم، ولی امکانات وردپرس کفاف ایده من رو نمیداد. به خاطر همین شروع کردم پلاگین شخصی سازی شده ساختم به اسم ویژن کور. نزدیک به 5000 خط کد PHP و جاوا اسکریپت هستش. طی فرآیند ساخت 3 بار کل پروژه پرید و تقریبا از اول شروع کردم به ساختنش رو. بعد از هزاران بار تلاش و درگیری و صدها تیکت و پشتیبانی بالاخره محیط آماده شده بود. و شاید فکر کنید که فقط سرزمین بازار ساخته شده، اما نه، تقریبا کل ویژن ورس الان آماده است، ولی به دلیل کمبود زیرساخت و منابع من فقط سرزمین بازار رو فعال کردم. آجر بعدی لطفاً محصولات. بعد میرفتم چند تا محصول اولیه آماده میکردم. محصولات اولیه چیه؟ اومدم نگاه کردم ببینم تا اینجای کار که اومدم من خودم از چه ابزارالاتی استفاده میکردم و همه اونها رو کردم پکیج و کردمشون محصول و الان داخل بازار منتشر شده که میتونید استفاده کنید. همشون هم به خاطر افتتاح ویژن ورس تخفیف بود و تقریبا این دیوار دیگه داره کامل میشه. ولی یه چیزی درست نیست. یه چیزی از همون اول درست پیش نرفته. بذارید واسهتون توضیح بدم که از همون اول چه اتفاقی افتاده و چرا آجر اول ما کجه. به خاطر اینکه بچه‌ها شما باید حقیقت رو بدونید. زیاد وقت ندارم. یه باگ بزرگ وجود داره. هدف اصلی ویژن ورس اینه که